خب بچه‌ها، میخوایم بریم سراغ ویدئوی دوم فعلهای کاربردی همراه حرف اضافه شون. توی ویدئوی اول من راجع به اهمیت دونستن حرفهای اضافه کنار فعلهایی که الان میخوایم کار کنیم صحبت کردم. میخوایم با فعل care شروع بکنیم. بچه care به معنای اهمیت دادن وقتی با حرف اضافه about میاد. حالا بریم یه چند تا مثال ببینیم. He cares about him یعنی اون اهمیت میده به او. He genuinely cares about his employees یعنی اون واقعاً اهمیت میده به کارکنانش. I don't care what he thinks یعنی من اهمیت نمیدم چی او فکر میکنه. بچه یه نکته‌ای وجود داره و اونم این هست، اگر شما care رو به عنوان اهمیت دادن استفاده بکنید و بخواید بعد care WH question بذارید، مثلا what, why, when, where، دیگه اینجا نیازی به حرف اضافه about نداری. به خاطر همینم است که توی این مثال آخر من گفتم I don't care what he thinks یعنی من اهمیت نمیدم چی او فکر میکنه. پس ما یا میگیم care about somebody something یا میگیم care what, when, where, how و هر WH question دیگه بدون آوردن حرف اضافه about. care بچه ها میتونه با for هم بیاد. اینجا care دو تا معنا پیدا میکنه. معنای اول care for میشه مراقبت کردن از کسی و معنای دوم care for میشه دوست داشتن که در این معنی معمولاً حالت منفیش استفاده میشه. He doesn't care for fish یعنی اون ماهی دوست نداره. پس care با for که میاد یکی از معنیاش همون لایکه. He cared for her more than she realized یعنی اون مراقبت کرد از او بیش از این که او متوجه بشه. ببینید بچه اینجا معنیش care for به معنی مراقبت کردن یا مواظبت کردن بود. تو مثال اول دوست داشتن. پس careی که با for میاد یه معنی دوست داشتن داره، یه معنی مراقبت کردن که معنی دوست داشتنش معمولاً در حالت منفیش استفاده میشه. حالا میخوایم بریم سراغ catch up with. catch up with بچه یعنی رسیدن به یه چیزی. حالا چه در معنای فیزیکیش که شما میرسی به یک نفری که وقتی ازش عقب افتادی، مثل مسابقه 2 یا مثل اینکه شما در خیابان هستید و یه نفری ازتون جلوتره، شما سرعت میدید به قدم هاتون که برسی به اون. یا چه در معنای انتزاعیش که شما در درسات عقب افتادی، از برنامه زندگیت عقب افتادی و تلاش میکنی برسی به اونا. پس catch up with somebody or something یعنی رسیدن به یه نفری یا یک چیزی. He caught up with her before she got into the elevator یعنی اون آقا رسید به اون خانوم قبل از اینکه سوار آسانسور بشه. She was terrified that one day her past problems would catch up with her یعنی اون واقعا ترسیده بود که یه روزی مشکلات گذشتهش دامن اون رو بگیره. حالا بریم بچه ها روی کلمه بعدی. میخوایم بریم سراغ charge. بچه ها charge با تعویض حرف اضافهش معناش کامل عوض میشه. اگر شما چارج میکنی یه نفری رو یه مبلغی پول برای something یا برای چیزی، یعنی شما دریافت میکنی مبلغی از یه نفر برای انجام کاری. پس وقتی من میگم charge somebody یه مبلغی میذارم for something که حالا این مبلغی میتونه باشه یا نباشه، یعنی شما هزینه‌ای دریافت میکنی از یکی بابت انجام یه کاری. حالا بریم چند تا مثال ببینیم. The restaurant didn't charge me for breaking the glass یعنی رستوران از من هزینه‌ای دریافت نکرد بابت شکستن لیوان. He only charged me half price یعنی اون از من نصف هزینه رو دریافت کرد. She charged me $300 for the car یعنی اون $300 بابت ماشین از من گرفت. پس وقتی charge somebody یه مبلغی که حالا میتونه باشه یا نباشه for یه چیزی، یعنی دریافت کردن هزینه. اما
charge somebody with something یعنی شما متهم میکنی یه نفری رو با یک چیزی که معمولاً این باید به وسیله پلیس انجام بشه. پس charge somebody with یه چیزی میشه متهم کردن یه نفری به انجام یه کاری. The police charged him with drunk driving یعنی پلیس متهم کرد اون رو به رانندگی در حالت مستی. He was charged with murder یعنی اون متهم به قتل شد. They were charged with organizing an illegal campaign یعنی اونا متهم شدن به سازماندهی یک کمپین غیر قانونی. حالا میخوایم بریم بچه‌ها سراغ choose. choose بچه‌ها میتونه با حرفای اضافه مختلفی بیاد. من میتونم بگم choose between somebody and something and somebody and something یعنی انتخاب کنیم بین یه نفر یا یه چیز و یه نفر و یه چیز دیگه. The winner got to choose between a vacation to Haiti and a new car یعنی برنده مجبور شد که انتخاب بکنه بین یک سفر تفریحی به تاهیتی و یک ماشین جدید. پس choose between یه چیزی and something یه چیز دیگه یا choose between somebody and someone else یعنی که انتخاب میکنی بین حالا یه چیزی یا یه چیزی یا یه نفری یا یه نفری. حالا choose بچه با from هم میتونه بیاد. choose something from something یعنی انتخاب میکنی یه چیزی رو از چند تا چیز دیگه. The magician chose a lady from the audience to help him with the trick یعنی شعبده باز انتخاب کرد یک خانوم رو از بین تماشاچی‌ها تا کمک کنه به او در این حقه. We have to choose a new manager from a shortlist of 5 candidates یعنی ما مجبوریم یک مدیر از بین این 5 نامزد نهایی انتخاب بکنیم. There are plenty of restaurants to choose from یعنی به قدر کفایت رستوران هست که ازشون بخوایم یکی رو انتخاب بکنیم. بچه اگر شما 2 تا آپشن داشته باشید خب و بخواید یکی رو به نسبت یکی دیگه انتخاب بکنید یعنی شما مرددی در تصمیم گیری که انتخاب کنی بین یه چیزی و یه چیزی و حالا تصمیم میگیری که یه چیزی رو به نسبت اون یکی برداری. Choose A over B. The children chose milk over juice یعنی بچه ها شیر رو انتخاب کردن در مقایسه با آب میوه. حالا بچه ها قبل اینکه من بخوام برم کلمه بعدی رو توضیح بدم یک حرف اضافه دیگه با choose باقی مونده. Choose somebody or something as or for something بچه ها ما میتونیم انتخاب کنیم چیزی رو یا کسی رو حالا یا به عنوان یه چیزی یا برای یه چیزی. He chose banking as a career یعنی اون بانکداری رو به عنوان حرفه شغلی انتخاب کرد. We chose Phil McSweeney as or for chairperson یعنی ما فیل رو حالا یا برای ریاست یا به عنوان رئیس انتخاب کردیم. بریم بچه ها روی collide with. collide with بچه ها یعنی تصادف شاخ به شاخ یعنی وقتی 2 تا ماشین از روبرو با هم تصادف میکنن یا هر وسیله نقلیه‌ای. شما میتونید راجع به هواپیما این تصادف رو داشته باشید. قطارها چند دفعه این اتفاق براشون افتاده. پس collide with یعنی تصادف شاخ به شاخ 2 تا وسیله نقلیه. حتی بچه‌ها وقتی که شما دارید حرکت میکنید و ناخواسته سرتون با یه جایی برخورد میکنه میتونید collide with رو در این حالت هم استفاده بکنید. The car collided with a truck یعنی ماشین شاخ به شاخ کرد با کامیون. The car collided head on with the van یعنی ماشین شاخ به شاخ کرد با ون. As he fell, his head collided with the table به این معنی که همون موقعی که اون افتاد سرش مستقیما با میز برخورد کرد. بریم بچه ها سراغ come from. خب خیلی از ماها میدونیم که وقتی میخوایم ملیتمون رو برای کسی بگیم میتونیم از کلمه come from استفاده کنیم. I come from Iran. He comes from America. حالا come from یعنی شما اهل یه جایی هستید. حداقل یک معنیش اینه. He comes from Florida یعنی اون اهل فلوریداست. حالا
میخوام برم سراغ کلمه comment on or about. comment هم اسم به معنای نظر، هم فعل به معنای نظر دادن که الان فعلش برای من مهمه. حرف اضافه نظر دادن وقتی از فعل comment میخوایم استفاده بکنیم یا on هست یا about. She wouldn't comment on the accusations. یعنی اون نظری نخواهد داد راجع به اتهامات. این on که الان about هم میتونستم بذارم یا میتونم بگم روی اتهامات یا راجع به اتهامات، خیلی دیگه فرقی نمیکنه تو فارسی چگونه معناش بکنی. I don't feel I can comment on their decision. یعنی من احساس نمی کنم که من بتونم روی تصمیم اونا نظر بدم یا راجع به تصمیم اونا نظر بدم. We were just commenting on how well you look. یعنی ما داشتیم نظر میدادیم راجع به اینکه چقدر شما خوب به نظر میرسی. He said nothing when he asked to comment on the allegations. یعنی اون هیچی نگو وقتی ازش پرسیده شد که نظرش رو راجع به ادعاهای وارد شده بگه. She declined to comment about the current situation in the party. یعنی اون قبول نکرد که نظر بده راجع به شرایط فعلی در مهمانی. پس comment on و about هم به معنی نظر دادن روی یا راجع به یه چیزی رو هم کامل متوجه شدیم. بریم سراغ communicate with. Communicate with somebody or something یعنی ارتباط برقرار کردن با نفری یا با چیزی. حالا طبق معمول چند تا مثال داشته باشیم. Many people use email to communicate with friends and family abroad. یعنی آدم‌های زیادی از ایمیل استفاده می‌کنن تا ارتباط برقرار کنن با فامیلی یا با خانواده و دوستاشون در خارج. Dolphins use sound to communicate with each other. یعنی دلفین ها از صدا استفاده می‌کنن که با همدیگه ارتباط برقرار کنن. Direct marketing allows a firm to communicate directly with its customers. یعنی بازاریابی مستقیم این اجازه رو به یک شرکت میده که مستقیما ارتباط برقرار کنه با مشتریهاش. حالا میخوایم بریم بچه‌ها سراغ فعل کاربردی compare. compare به معنای مقایسه کردن با حرفای اضافه متنوعی میتونه بیاد. اولین حالتش اینه که من بگم مقایسه میکنم یه چیزی رو و یه چیزی رو. Compare A and B. It is interesting to compare their situation and ours. یعنی خیلی جالبه که مقایسه کنیم شرایط اونا رو و خودمون رو. We compared the two reports carefully. یعنی ما هر دو گزارش رو کاملا مقایسه کردیم. حالا بریم بچه‌ها سراغ کلمه بعدی. یعنی در حقیقت همون compare با حرف اضافه دیگه. Compare somebody or something to somebody or something. یعنی من میتونم مقایسه کنم این بار کسی رو یا چیزی رو با کسی یا چیزی که هم میتونم تو قرار بدم هم میتونم with قرار بدم. تا اولی چند تا مثال با تو ببینیم بعدش هم با with. In her early career she was often compared to Ella. یعنی در ابتدای کارش اون معمولاً با الا مقایسه میشد. الان با که بخوام بذارم هم میتونم تو بذارم هم with. فعلا میخوایم مثالایی از تو ببینیم. Some observers compared the situation to that of the early 1980s. یعنی بعضی از مشاهده کنندگان مقایسه میکنن شرایط رو با اونی که تو سال 1980 وجود داشت. The Analyst compared the company's current profits to last year's. یعنی آنالیزور مقایسه کرد سود فعلی کارخونه رو با اون سود سال گذشته. I've had some difficulties but they were nothing compared to yours. یعنی منم چندین مشکل تا حالا داشتم ولی اصلاً قابل قیاس نبودن با مشکلات تو. حالا بچه‌ها بریم چند تا مثال دیگه هم با تو ببینیم. Standards in healthcare have improved enormously compared to 40 years ago. یعنی استانداردها در سیستم پزشکی به طرز فزاینده و بزرگی افزایش پیدا کرده در مقایسه با 40 سال قبل. حالا
بریم یه چند تا مثال ببینیم که میخوایم compare somebody or something رو with somebody or something استفاده بکنیم. یعنی مقایسه کنیم یه چیزی رو با، حالا جای to with بذاریم، تفاوت چندانی هم نداره. البته که یه مقداری میتونن متفاوت باشن، ولی فعلا در این حد بدونید تفاوت نداره، برای اینکه خیالتون راحت باشه. He shouldn't compare his younger son with his older son. یعنی اون nabاید مقایسه بکنه پسر جوونش رو با پسر بزرگترش. My own problems seem insignificant compared with other people's. yعنی مشکلات خود من به نظر میرسه آنچنان مهم نیست در مقایسه با مشکلات افراد دیگه. About a third of American adults are obese compared with 24% of Britons. یعنی چیزی هول و هوش 1/3 از انسان‌های بالغ در امریکا یا در آمریکا در حقیقت بیماری چاقی دارن در مقایسه با 24% در بریتانیا. حالا بریم بچه‌ها سراغ فعل بعدی. Compete with به معنای رقابت کردن با. حالا بچه‌ها بریم یه چند تا مثال ببینیم. He loves to compete with others. یعنی اون عاشق اینه که با بقیه رقابت کنه. Small independent bookshops find it difficult to compete with online stores. یعنی کتاب فروشی های مستقل کوچیک سخت پیدا میکنن این قضیه رو، یا سخت میبینن این قضیه رو که رقابت بکنن با کتاب فروشی های آنلاین یا مغازه های آنلاین. حالا بچه ما میتونیم رقابت کنیم برای چیزی. Compete for something. Several companies are competing for the contract. یعنی چندین کارخونه یا شرکت دارن برای قرارداد رقابت میکنن با هم. حالا بریم سراغ complain. Complain به معنای غرغر کردن، شکایت کردن. اگر بخوایم بگیم به جون یه نفر میگیم complain to somebody. اگه بخوایم بگیم راجع به یه چیزی میگیم about something. حالا بعضی وقتا این دوتا رو دوست دارید کنار هم نگه دارید، بعضی وقتا فقط somebody مورد نیازه که حرف اضافهش to هست و بعضی وقتا هم فقط something مورد نیازه که حرف اضافهش aboutه. حالا یکی دوتا مثال ببینیم. They complain about the quality of the hotel. یعنی اونها شکایت کردن یا غرغر کردن راجع به کیفیت هتل. I'm going to complain to the manager about this. یعنی من قصد دارم که شکایت بکنم به مدیر راجع به این قضیه. حالا بریم سراغ کمپلینی که با آو میاد. کمپلینی که بچه با آو میاد یعنی شکایت از یه چیزی یا نالیدن از یه چیزی. هر دو معنی رو میتونه داشته باشه. The defendant complained of intimidation during the investigation. یعنی شاکی مینالید از وحشت یا ترس در طول بررسی یا بازجویی. پس complain of something یعنی شکایت از یا نالیدن از یه چیزی. حالا بریم بچه ها سراغ compliment. compliment یعنی تعریف کردن. اگر شما از کسی تعریف میکنی برای یه چیزی میتونی بگی compliment somebody on or for something. یعنی اول کامپلمنت رو میذاری، بعد نفر رو میذاری بدون حرف اضافه، بعد برای یه چیزی رو یا on میذاری یا for. He complimented her on her new dress. یعنی اون تعریف کرد از او برای لباس جدیدش. حالا بریم سراغ concentrate. concentrate بچه به معنای تمرکز کردن، حرف اضافهش آنه. He needs to concentrate on his work. یعنی اون نیاز داره که تمرکز بکنه روی کارش. Concentrate on. I struggled to concentrate on my job because I was worried about my son. یعنی من هر جوری بود تلاش کردم که تمرکز کنم روی شغلم به خاطر اینکه من نگران پسرم بودم. She tried to concentrate on reading her book but couldn't. یعنی اون تلاش کرد که تمرکز بکنه روی خوندن کتابش اما نتونست. حالا بریم سراغ فعل concern. concern به معنای نگران کردن. concern somebody with
something یعنی نگران میکنیم یه نفر رو با انجام دادن یه چیزی. You shouldn't concern her with our problems یعنی شما نباید اون رو نگران کنی با مشکلاتمون. He didn't concern himself with details یعنی اون هیچ وقت خودش رو با جزئیات نگران نمیکنه. حالا میریم سراغ فعل بعدی confess اعتراف کردن. اگر شما بچه‌ها به چیزی اعتراف میکنید confess توی چیزی یعنی حرف اضافهش تو هست. He confessed to the crimes یعنی اون اعتراف کرد به جرمها. She confessed to the murder یعنی اون به قتل اعتراف کرد. حالا بریم سراغ فعل بعدی که میشه confuse. confuse بچه به معنای گیج کردنه، اما وقتی که شما تو این فرمول میذاری confuse somebody or something with somebody or something یعنی اشتباه میگیری یه نفر رو با یه چیزی، یعنی قاطی میکنی یه چیزی رو با یه چیزی. پس خود confuse میشه گیج کردن، اما وقتی با somebody something و with میاد کنارش و بعدش دوباره somebody something اینجا دیگه معنای اشتباه گرفتن یه نفر با یه نفر دیگه، یه چیزی با یه چیز دیگه میشه. She confused him with Tom Cruise یعنی اون اشتباه گرفت اون رو با تام کروز. Be careful not to confuse quantity with quality مراقب باش که کیفیت رو با کمیت اشتباه نگیری یا این دوتا رو قاطی نکنی. حالا بریم بچه روی congratulate somebody on or for something. بچه compliment به معنای تعریف کردن چجوری استفاده می شد؟ compliment رو میذاشتیم، somebody رو میذاشتیم on or for something. حالا congratulate به معنای تبریک گفتنم دقیقا همین جوریه. congratulate رو میذاریم، به کی میخواید تبریک بگید؟ somebody رو بدون حرف اضافه بذارید. برای چی میخواید تبریک بگید؟ on or for رو بذارید و بعد something. به همین سادگی. حالا به این مثال توجه بفرمایید. She congratulated him on his victory یعنی اون تبریک گفت به او بابت پیروزیش. حالا بچه‌ها یه مثال دیگه با هم ببینیم. I congratulated them all on their results یعنی من تبریک گفتم به همه اونها بابت نتایجشون. بریم بچه‌ها روی consent. consent to something or consent to do something یعنی با بیمیلی چیزی رو قبول کردن یا با بیمیلی قبول کنی کاری رو انجام بدی. پس به دو حالت استفاده میشه consent to something or consent to do something یعنی هم بعدش میتونی something بذاری هم بعدش میتونی to do something بذاری. The parents consented to the request یعنی پدر و مادرها با بیمیلی به درخواست موافقت کردند. He reluctantly consented to the proposal یعنی اون با بیمیلی با پیشنهاد موافقت کرد. She finally consented to answer all questions یعنی اون در نهایت با بیمیلی قبول کرد که به سوالات پاسخ بده. حالا بریم سراغ consist of یعنی شامل شدن. بچه consist حرف اضافه of داره اما include حرف اضافه of نداره. The test consists of 100 multiple choice questions یعنی این تست شامل 100 سوال چند گزینه‌ای هست. The committee consists of 10 members یعنی کمیته شامل 10 عضو هست. The exhibition consists of a series of photographs that he took between 1915 and 1931 یعنی نمایشگاه شامل مجموعی از عکس‌ها هست که او گرفته بود بین سال 1915 تا سال 1939. Their diet consisted largely of vegetables یعنی رژیم اونا عموماً از سبزیجات تشکیل شده بود. خب تا اینجا بچه ها ما consist of هم گرفتیم. حالا بریم بچه ها روی contribute to something. I contributed to the World Wildlife Fund یعنی من کمک مالی به صندوق جهانی حیوانات وحشی کردم. بچه contribute to something یعنی یک معنیش اینه که شما کمک میکنی به یه جایی، بیشتر هم از نظر مالی مد نظر هست. Would you like to contribute to our collection؟ یعنی آیا دوست دارید که به کلکشن ما یا به مجموعه ما کمک بکنید؟ منظور کمک مالی هست.
حالا بریم روی convict somebody of something، یعنی متهم کردن یه نفری به یه چیزی. اگر یادتون باشه میشه charge somebody with. بعد از اون محکوم میکنیم یه نفر رو به انجام چیزی، میشه convict somebody of something. They convicted him of murder، یعنی اونا محکوم کردن اون رو به قتل. There wasn't enough evidence to convict her، یعنی شواهد کافی نبود که اون رو محکوم بکنیم. پس convict somebody of یه چیزی که معمولا تو دادگاه از این فعل استفاده میشه به معنای محکوم کردن. حالا بریم سراغ cope with که فعل مورد علاقه منم هست. cope with یعنی رسیدگی کردن به یه چیزی، حل و فصل کردن یه چیزی، کنار اومدن با یه چیزی. Can he cope with the large amount of work؟ یعنی آیا اون میتونه از پس همچین حجم زیادی از کار بر بیاد؟ He wasn't able to cope with the stresses and strains of the job. یعنی اون قادر نبود که کنار بیاد با استرس ها و فشارهای این شغل. حالا بریم سراغ کلمه بعدی correspond to or with something، یعنی تطابق داشتن یه چیزی با یه چیز دیگه. Your account of events does not correspond with hers، یعنی توضیح شما از اتفاقات مطابقت نداره با توضیح او. The written record of the conversation doesn't correspond to what was actually said. یعنی سابقه نوشتاری این مکالمه تطابق نداره با چیزی که گفته شد. حالا بریم سراغ count on. count on بچه ها به معنای حساب کردن روی چیزی یا روی یک نفری هست. He counts on their support، یعنی اون حساب میکنه روی حمایت اونها. I'm counting on you to help me، یعنی من حساب میکنم روی تو که به من کمک بکنی. Few people can count on having a job for life، یعنی تعداد افراد خیلی خیلی کمی میتونن حساب کنن روی داشتن شغل برای زندگی. We can't count on this warm weather lasting، یعنی ما نمیتونیم حساب بکنیم روی این هوای گرم که دوام داشته باشه، یا ما نمیتونیم حساب کنیم روی دوام این هوای گرم. خب میریم بچه ها روی کلمه بعدی و کلمه بعدی ما crash into هست. crash into به معنای کوبیدن به یک جایی است، معمولا هم وسیله نقلیه مد نظر هست. He crashed into the tree، یعنی اون کوبید به درخت. A truck went out of the control and crashed into the back of a bus، یعنی کامیون از کنترل خارج شد و کوبید به عقب یه اتوبوس. He crashed his car into a wall، یعنی اون ماشینش رو کوبید به دیوار. حالا بریم سراغ cure somebody of something، یعنی درمان میکنیم یک نفر رو از یک بیماری. The doctors cured her of the disease، یعنی دکترها درمان کردن او رو از بیماری. The doctor managed to cure her of her illness، یعنی دکترها با هر مشکلی که بود اون رو از بیماری درمان کردن. بریم سراغ کلمه deal with. deal with بچه ها به معنای رسیدگی کردن به یه چیزی، کنار اومدن با یه چیزی، حل و فصل کردن یه چیزی، یا حتی برخورد کردن با یه چیزی هم میتونه باشه. He has to deal with many problems، یعنی اون مجبوره با کلی از مشکلات کنار بیاد. She's used to dealing with all kinds of people in her job، یعنی اون عادت داره که رسیدگی بکنه به مردم مختلف در شغلش. Not all complaints are so easy dealt with، یعنی همه شکایت ها اینجوری نیستن که به راحتی بهشون رسیدگی بشه. The two issues should be dealt with separately، یعنی این دو موضوع باید به صورت جداگانه بهش رسیدگی بشه. We discussed different ways of dealing with the problem، یعنی ما بحث کردیم راه‌های مختلف رسیدگی کردن به این مشکل رو. حالا بریم بچه ها روی decide against. decide به معنای تصمیم گرفتن. یکی از حرف اضافه هایی که باش میاد againstه که در این حالت یعنی تصمیم بگیری یه کاری انجام ندی. He decided against taking the job in New York، یعنی اون تصمیم گرفت که شغل رو در نیویورک قبول نکنه.
They decided against taking legal action. اونا تصمیم گرفتن که مورد قانونی رو انجام ندن یا اقدام قانونی رو انجام ندن. Decide بچه با between هم میتونه بیاد. Decide between somebody or something and somebody or something. یعنی تصمیم میگیری بین یه چیزی یا یه چیزی یا یه نفری یا یه نفری. I couldn't decide between the chicken and sushi. یعنی من نتونستم بین مرغ و سوشی تصمیم بگیرم. It was difficult to decide between the two candidates. یعنی واقعا سخت بود بین این دو نامزد یا دو کاندیدا تصمیم بگیریم. Decide بچه با for و in favor of هم میتونه بیاد. منتها در این حالت ما معمولاً یعنی تصمیم گرفتن به نفع یکی این شرایط رو معنی میکنیم. پس decide in favor of somebody یعنی تصمیم میگیری به نفع یه نفر، که اینجوری هم میتونیم بگیم decide in somebody's favor یعنی تصمیم میگیریم به نفع یکی. The appeal court decided in their favor یعنی کورت یا دادگاه تصمیم گرفت به نفع اونها. بچه decide با حرف اضافه for یعنی برای و حرف اضافه about هم میتونه بیاد. تصمیم بگیریم برای چیزی، تصمیم بگیریم راجع به یه چیزی، که این کامل مشخص بود، من توی مثالها نیاوردمش. حالا بریم بچه ها روی فعل dedicate. dedicate بچه ها 2 تا معنی داره. اگر با همچین فرمول از حرف اضافه بیاد dedicate something to somebody یعنی شما dedicate میکنی یا تقدیم میکنی یه چیزی رو به یه نفر. He dedicated this song to his girlfriend یعنی اون تقدیم کرد این آهنگ رو به دوست دخترش. This book is dedicated to my parents یعنی این کتاب تقدیم میشه به پدر و مادرم. I want to dedicate this award to my first music teacher Ben Gold یعنی من میخوام که تقدیم بکنم این جایزه رو به اولین معلم موسیقیم بن گولد. اما dedicate بچه میتونه معنای دیگه هم داشته باشه، یعنی dedicate yourself, himself, themselves, somebody or something to something به معنای وقف کردن یه چیزی برای انجام یه کاری هم معنی میتونه داشته باشه. She dedicates herself to her work یعنی اون وقف میکنه خودش رو برای کارش. dedicate بچه جزو فعلهایی هست که اگر قراره بعد اون تو فعل بذارید باید فعل آینجی دار بذارید، یعنی مثل adapt، مثل adjust. dedicate هم جزو اون کلماتی که هست که اگر شما بخوای بعد تو فعل بذاری باید فعلت آینجی دار باشه. حالا به این مثال توجه بکنید. He dedicated his life to helping the poor یعنی اون وقف کرد زندگیش رو برای کمک کردن به فقرا. حالا بریم سراغ demand. demand یعنی درخواست کردن. demand something یعنی چیزی درخواست میکنی from somebody از یه نفری. He demanded help from his coworkers یعنی اون درخواست پول کرد از همکارانش. He had demanded money from her یعنی اون درخواست پول کرده بود از او. بریم سراغ depend on. depend on بچه 2 تا معنی میتونه داشته باشه، بستگی داشتن به یا وابسته بودن به. The cost of the carpet depends on the quality of the weaving یعنی قیمت فرش بستگی داره به کیفیت بافت. The community depends on the shipping industry for its survival یعنی جامعه وابسته است به صنعت کشتیرانی برای بقاش. I don't want to depend too much on my parents یعنی من نمیخوام خیلی به پدر مادرم وابسته باشم. بریم سراغ deter. deter بچه ها به معنای باز داشتن یه نفر از انجام یک کاریه. پس deter somebody from something. Nothing could deter her from becoming a policewoman یعنی hich چیزی نمیتونه که جلوی اون رو بگیره که مأمور زن پلیس نشه. High prices are deterring many young people from buying houses یعنی قیمت‌های بالا داره جوانهای زیادی رو از خونه خریدن باز می‌داره. حالا بریم روی differ from.
differ from یعنی متفاوت بودن از. اگر شما بخوای بگی یه چیزی متفاوت از یه چیز دیگه است، میتونیم فعل differ from رو استفاده کنیم. Your results differ little from mine یعنی نتایج تا یه مقداری متفاوته با منه. حالا بریم روی disagree. Disagree with somebody or something یعنی مخالفی با یه نفر یا با یه چیزی. He disagrees with me یعنی اون با من مخالفه. I strongly disagree with this decision یعنی من قویاً با این تصمیم مخالفم. To disagree with a statement, view, conclusion, policy یعنی مخالفت بودن با یه بیانیه، یک نظر، یک نتیجه و یک سیاست و چیزهای از این دست. Some people disagree with this argument یعنی بعضی از افراد با این مبحث مخالفت. I must respectfully disagree with my colleague یعنی من با نهایت احترام مخالفم با همکارم. حالا بریم بچه‌ها روی disagree on. شما میتونی مخالف باشی روی یه چیزی. Victoria and I obviously disagree on this issue یعنی من و ویکتوریا آشکارا روی این مسئله مخالفیم. حالا من میتونم with و on رو با هم دیگه ترکیب بکنم. He disagreed with his parents on most things یعنی اون مخالفت کرد با والدینش روی بیشتر چیزها. I'm afraid I disagree with you on that point. متاسفم من با تو مخالفم روی این نکته. Jack and Robert disagree about everything یعنی جک و رابرت مخالفت میکنن راجع به هر چیزی. حالا بریم بچه‌ها روی disapprove of. disapprove of به معنای تایید نکردنه. approve of میشه تایید کردن، disapprove of میشه مخالفت کردن یا تایید نکردن. Her parents disapprove of her job choice یعنی والدین او مخالفن با انتخاب شغلش یا تایید نمی کنن انتخاب شغلش را. He strongly disapproved of changes that had been made یعنی اون عمیقاً و قویاً تایید نکرد تغییراتی رو که به وجود آمده بود. بریم بچه‌ها روی discourage somebody from doing something or something یعنی منصرف کردن یه نفری از انجام یک کاری. He discouraged his son from quitting school یعنی اون منصرف کرد پسرش رو از ترک مدرسه یا از ترک تحصیل کردن. His parents tried to discourage him from being an actor یعنی پدر و مادر او تلاش کرد تا منصرف بکنه اون رو از بازیگر بودن یا از بازیگر شدن. The weather discouraged people from attending یعنی هوا منصرف کرد مردم رو از حضور یافتن. حالا بچه‌ها بریم روی فعل discuss. discuss به معنای بحث کردنه. بچه‌ها دیسکاس حرف اضافه about نداره یعنی فعلش حرف اضافه about نداره. فرمول اینه discuss something with somebody. I discussed the situation with them یعنی من بحث کردم این موقعیت رو با اونها. Have you discussed the problem with anyone؟ آیا شما این مشکل رو با کسی بحث کردی؟ We briefly discussed buying a second car یعنی ما خرید یک ماشین دست دوم رو به شکل مختصر با هم بحث کردیم. حالا بریم بچه‌ها روی کلمه distinguish. distinguish بچه‌ها به معنای تشخیص دادن تفاوت یه چیزی و یه چیزیه. حالا میتونیم بگیم distinguish between something or somebody and something or somebody که در این حالت معنیش میشه تشخیص تفاوت بین یه چیزی و یه چیز دیگه. حالا چند تا مثال ازش ببینیم بچه‌ها. The expert couldn't distinguish between the real painting and the forgery. یعنی کارشناس نتونست تفاوت بین نقاشی واقعی و جعلی رو تشخیص بده. It is important to distinguish between business and pleasure. یعنی این مهمه که شما تفاوت بین بیزنس و لذت رو تشخیص بدی.
حالا اگه من دیستینگویش رو بخوام با این فرمول بیارم somebody something from somebody something، اینجا میشه تشخیص بدی یه چیزی رو از یه چیزی. اگه بیتوین بیاد میشه تفاوت تشخیص دادن بین یه چیزی و یه چیزی. اگه فقط با from بیان یعنی تشخیص بدی یه چیزی رو از یه چیزی. The expert couldn't distinguish the real painting from the forgery. یعنی کارشناس نتونست تشخیص بده نقاشی واقعی رو از جعلی. It is not the beauty so much as the range of his voice that distinguish him from the other tenors. میگه زیباییش نیست که میتونی تشخیص بدی اون رو از بقیه کسایی که تنور میخونن، بلکه دامنه صداشه که باعث این اتفاق میشه. و میخوایم بریم بچه‌ها سراغ distract. distract به معنای حواس کسی رو پرت کردن هست. یه چیزی distract somebody from something. The loud music distracted her from her work. یعنی موسیقی بلند حواس اون از کارش پرت کرد. Don't distract her from her studies. یعنی حواس اونو از درساش پرت نکن. He tried to distract attention from his own illegal activities. اون تلاش کرد که حواسا رو از فعالیت‌های غیرقانونی خودش پرت بکنه. و آخرین کلمه‌ای که می‌خوایم بریم سراغش dream about or of هست. بچه dream about or of هم میتونه برای خواب استفاده بشه، یعنی خواب دیدن، هم میتونه برای رویا پردازی کردن و تصور کردن استفاده بشه. I keep dreaming of my old school. یعنی من دائما خواب مدرسه قدیممو میبینم. What did you dream about last night? دیشب خواب چی رو دیدی؟ I often dream about or of flying. یعنی من معمولا خواب پرواز میبینم. پس شما اگه راجع به یه چیزی خواب میبینید dream about or of جفتش درسته. همین dream about and of میتونه برای رویا پردازی کردن هم استفاده بشه. I dream about traveling around the world. یعنی من رویام اینه که یا رویا پردازی میکنم راجع به مسافرت کردن در دور دنیا. She dreams of running her own business. یعنی اون رویای اینو داره که بیزینس خودش رو مدیریت بکنه. I dream of a day when poverty no longer exists. یعنی من رویای اون روزی دارم که فقر دیگه وجود نداشته باشه. به پایان این درس رسیدیم. امیدوارم که از این درس لذت برده باشید. حتما پیج اینستاگرام ما رو فالو و کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید. کلی ویدیوهای جذاب داریم که زبان رو اونجوری که شایسته است یاد بگیریم.